معرفی ساختمان تار. این جلسه میخوایم ببینیم که تار ما از چه قسمت‌هایی تشکیل شده. این قسمت رو که ملاحظه می‌فرمایید کاسه بزرگ نام داره. کاسه بزرگ و کاسه کوچیک. کاسه کوچیک اسم دیگرش نقاره هم هست. همونطوری که ملاحظه می‌فرمایید کاسه بزرگ و کاسه کوچیک از دو قسمتی هستند که با دست ساخته شدن، به هم وصل هستند تا به اینجا. این قسمت با این قسمت قرینه هست و از وسط با چسب به هم دیگه وصل شدن، به هم دیگه چسبیده شدن. و اگر شما اینو به این قسمت نگاه کنید بره تا اینجا میبینید از این قسمته. پس کل این یک تیکه بالا با کل این یک تیکه پایین به صورت قرینه با چسب از پشت به هم دیگه وصل شدن. جنس این جنس چوب درخت توت هست، از تنه درخت توت و همونطوری که میبینید بافت‌های درشتش رو شما میتونید نگاه بکنید. روی این کاسه یک شیء دیگه رو میبینید به نام سیمگیر. سیمگیر اسمش رو خودشه، مسئول نگهداری سیم ها هست. جنسش شاخ بز کوهی و یا قوچ. این قسمت چرمی که میبینید مسئول اینه که وقتی که دست نوازنده میاد روی تار حرکت کنه، نوک‌های تیز سیم دست نوازنده رو اذیت نکنه و یا به آستین برخورد نکنه. این قسمت اسمش هست بند خرک و مسئول اینه که خرک رو که وسیله است جهت انتقال صوت از سیم به داخل کاسه نگه داره، کمک کنه به این قسمت و اون قسمت نره. خرک هم مثل سیمگیر جنسش هست از شاخ بز کوهی یا قوچ که میبینید به چه شکلی با دست طراحی شده و تراش خورده و ساخته شده. روی هر دو کاسه، کاسه بزرگ و کاسه کوچیک یا نقاره، پوست کشیده شده. این پوست جنسش هست از پوست بره تودلی، بره که هنوز در شکم مادرش هست و میره در کارخانه تمیز میشه، دباغی میشه و آماده میشه برای استفاده نوازنده های تار. قسمت بعدی همونطور که ملاحظه می‌فرمایید یک دسته ساز ما داره. دسته جنسش از چوب گردو هست. چوب گردو چوب نسبتاً محکمی است. به مرور زمان که نوازنده انگشت گذاری میکنه روی ساز، این چوب مقاوم کمک میکنه که خیلی کم فرسایش پیدا کنه نسبت به چوب‌های دیگه و بهترین نتیجه رو داده که به عنوان چوب مورد استفاده دسته تار قرار بگیره. که این از این قسمت که بهش میگن گردنه ساز یا بیخ دسته جدا میشه، میره به قسمت بالا و اینجا اسمش دسته هست که وصل میشه به بیخ دسته یا گردن ساز که باز به کاسه چسبیده. روی دسته تار شما پرده بندی میبینید. ما به اینا میگیم پرده بندی یا دستان بندی. هر کدوم موظف هستن به ما یک نوتی رو بدن. طبق زوایای خاص و فواصل بسیار مشخص، البته نه منظم و مساوی، پرده بندی شدن و هر کدوم خیلی دقیق مسئول نوت خاص و یا صدای خاص هستند در تمامی قسمت‌های مختلف تار. جنس این پرده ها از روده تابیده شده گوسفند و یا گربه هست. البته جنس های دیگه هم استفاده میشه ولی این جنس به صورت سنتی از قدیم در ساختن ساز تار استفاده میشده. روی این قسمت دسته شما یک شکل سفید رنگی میبینید از بالا تا پایین به صورت نوار آورده شده. اون هست مسئولیت اینه که خب همون که از قبل گفتیم کمک کنه به چوب که محکم باشه و وقتی که انگشت گذاری میکنه نوازنده بتونه از قدرت کافی برخوردار باشه که به مرور زمان فرسایش پیدا نکنه. البته شما در سازهای خیلی قدیمی که نوازنده های خیلی زیادی روش نواختن اینو میبینید که نسبتا همچنان یه ذره فرسایش پیدا کرده به مرور زمان. جنس این از استخوان پای شتر هست که بهترین وسیله است برای آماده کردن این ساز. یک چیز کوچیکی شما اینجا میبینید که باز هم جنسش از شاخ بز کوهی یا قوچ هست، بهش میگن شیطانک.
از جهتی که از بعضی از اساتید شنیدم چون این معمولا از اینجا سیم پاره میشه و یا وقتی که سیم زنگ زده البته و یا وقتی که یه مشکلی هست توی کوک سیم از این قسمت بریده میشه و در میره، میگن این شیطونی کرده و سیم رو پاره کرده. این اسمش به خاطر همین هست. خیلی مهمه که ما بدونیم اولین مکان تماس سیم با ساز سیمگیر، دومی خرک، دومین مکان تماس و سومین مکان تماس یک جنس هستند. باز شاخ بز کوهی و یا اوج. یه مقدار بالاتر نگاه کنید به یک جعبه مکعب شکلی ما میبینیم اینجا هست. به این جعبه میرسیم که بهش میگن سرپنجه. سرای پنجه روش قرار میگیره و کوک میکنه به این شکل و این مهره های کوچیکی که 6 عدد مناسب با 6 عدد سیم تار شما روی اون جعبه مکعب شکل میبینید اسمش هست گوشی. مسئول کوک کردنه. ما از طریق گوش میکنیم و سازمون رو کوک میکنیم که در جلسات بعدی کوک کردن رو هم من به شما یاد خواهم داد. جنس این هم معمولا چوب گردو هست. البته باز چوب های دیگه هم استفاده میکنن ولی باز به صورت سنتی این چوب رو استفاده میکنن. سیم های تار 6 عدد هستند که هر کدوم جفت جفت کوک شدند. 2 تا سیم پایین دو تا سیم وسط سل و 2 تا سیم بالا بم هستند که اولی اسمش واخون یا واخان یا زیر بم می باشد و بعدش اینم سیم بم. همه سیم های تار به صورت جفت جفت نواخته میشند مگر تکنیک های پیشرفته تر که ما شاید بخوایم نوت های دبل هم استفاده کنیم. پس 2 تا سیم پایین دو تا سیم وسط سل و 2 تا سیم بالا بم نامگذاری شدند. این جلسه ما میخوایم ببینیم که مضراب چیه، برای چه استفاده میشه، از چه قسمت های تشکیل شده و چه شکلی در دست راست باید قرار بگیره که ما بخوایم روی سازمون بنوازیم. مضراب وسیله‌ای هست که ما با اون تار میزنیم. در سازهای مختلف هم استفاده میشه. مضراب جهت نواختن گیتار، نواختن سنتور، نواختن عود، قانون و سازهای دیگه استفاده میشه. و در فرهنگ‌های مختلف البته اسامی متفاوت داره. ما به این میگیم مضراب. از 2 قسمت تشکیل شده. یه قسمت فلز و یه قسمت موم. این موم زنبور عسله. قسمت فلزش بیشتر از فلز مس ساخته میشه. البته بعدها سازنده های مضراب فلزهای مختلف دیگه رو هم آوردند و استفاده کردند. طریقه گرفتن مضراب در دست راست. شما چه راست دست باشین چه چپ دست باشین خواهش میکنم مضراب رو در دست راستتون بگیرین و مثل نوازنده های راست دست بنوازین. چرا؟ چون نه دست راست شما و نه دست چپ شما به نواختن آشنایی داره. از ابتدا هر دوش در یک سطح هستن. پس با هر کدوم از دستتون شروع کنید هیچ فرقی نمیکنه که با دست راست بنوازین و یا با دست چپ. پس چه بهتره که وقتی که توی یه ارکستری میشینیم کنار همه بقیه نوازنده‌های ارکستر دست تارمون در یک جهت باشه یا مثل بقیه باشیم. این جهت راحتی خود شما بهتره که رعایت بشه. مضراب با 3 تا انگشت گرفته میشه. شست، انگشت اشاره و انگشت وسط. شما اول باید تجسم کنید که خیلی دست راست شما راحته و دستتون رو پایین انداختین و فکر کنید که دارین راه میرین. وقتی که راه میرین شما فکر کنید که چقدر از عضلات گردن و شونه هاتون، بازو، ساعد، شل، راحت و ریلکس هستین و هیچ کار خاصی دارین نمی کنید. فقط همین رو در زاویه بیارین بالا در عرض بدنتون و بعد یک مقدار زاویه بدین به آرنجتون و بازوتون به طوری که این مضراب و یا این انگشتای شما روبروی کاسه تار قرار بگیرن که بعدا نشونتون خواهم داد و کلا پشت دستتون صاف باشه، راحت باشه، به هیچ وجه تنش یا فشار یا استرسی توش نباشه، انقباضی توش نباشه، کاملا راحت. مچ دست شما به نوعی
یک قوس طبیعی داشته باشه، خیلی راحت و ریلکس. اینطوری ما نمیخوایم بگیریمش، چون وقتی که حتی راه هم میریم یک راحتی، یک قوس طبیعی توی دست ما هست، در مچ دستمون. و به این شکل دقت بفرمایید پشت دست راحت ریلکس. زاویه 60 با انگشت اول خیلی زاویه کوچیکی باشه، به این شکل درش نیارین که استخونای دستتون بیاد بیرون، کاملا پشت دست راحت و ریلکس باشه. حالا که به این شکل دقت کردین کف دست، شل، تمام عضلات انگشت کوچک و انگشت چهارم و سوم شل بودند، مضراب رو داخل این 3 تا انگشت بکنید، به طوری که 60 با فلز مضراب یک زاویه عمود درست بکنه. هر 3 تا انگشت راحت باشند. قسمت پهنای مضراب روی بند اول انگشت سوم، کناره مضراب بند اول انگشت اشاره یا اول، قسمت دیگه پهنای مضراب 60. به این شکل شما مضرابتون رو نگه می‌دارید و چندین بار تکرار می‌کنید. هی از دستتون در میارین، از ابتدا شروع می‌کنید و مجدد تمرینش میدین و جلوی آینه چک می‌کنید که تمام نکات رو درست رعایت کردید. از همه مهمتر اینه که وقتی که این دست شما این مضراب باید دستتون بگیره، به راحتی آزادانه جدا بشه. هیچ فشار شما توی گرفتن مضرابتون نباید احساس کنید در این 3 تا انگشت. نه، همه چی راحته و حتی هنگام نوازندگی روی اون 3 تا نوت هامون که سیم های تارمون هستن، موقعی که ما از بالا به پایین میایم، سیم حرکت میکنه روی سیم، کاملا از بالا نوک مضراب به سمت بالا حرکت کنه و موقعی که از پایین میایم بالا، نوک مضراب به سمت پایین حرکت کنه. ممکنه این بین بارها و بارها مضراب شما بیفته، هیچ نگران نباشید. این مضراب باید راحت باشه و به شکل آزادانه در دست شما قرار بگیره. طرز نشستن هنگام نواختن ساز بسیار مهم هست، برای اینکه شما نمیخواین که بعد از مدتی با تکنیک غلط دچار کمردرد، گردن درد و شونه درد بشین. در نتیجه خواهش میکنم به این نکات اساسی دقت کنید. شما حتما یک صندلی خیلی راحت پیدا کنید که مناسب با قد شما، پای شما به زمین برسه و در بعضی موارد دوستانی که راحت هستن میتونن پای راستشون رو پای چپ بندازن که تار در شرایط مناسبی به بدن نزدیک بشه و همچنین ما قوز نکنیم روی تار. و بعضی راحت هستن که یک وسیله رو استفاده کنن به نام زیرپایی. اون میتونه یک جعبه بسیار ساده هم باشه که پاتون رو بذارین روش که یه مقدار بیاد بالا، به شما کمک کنه که سازتون رو راحت در دستتون نگه دارید. وقتی که نشستین کاملا شونه هاتون رو بندازید، گردنتون رو راحت کنید و در تمام طول نواختن ساز تمرین کردن جلوی آینه بشینید که در تمام شرایط بتونید عضلات بدنتون و اندام بدنتون رو کنترل کنید که از هر گونه فشاری، انقباضی کاملا به دور باشه.